دوستان گرامی، درود بر شما. من بزرگ مهر وزیری هستم. امروز یک شنبه 28 ماه جون سال 2020 برابر با 8 تیر ماه است. ببخشید، شعری از خودم براتون میخونم. این شعر با الهام از اندیشه های سه مرد بزرگ ایرانی سروده شده، یکی فردوسی بزرگ که در ستایش خرد سخنهای بسیار داره، یکی از حافظ عزیز که باور داره که عشق یا مهر تنها چیزی است که میمونه، و دیگری اندیشه های ابوبکر محمد زکریای رازی، شیمیدان و پزشک نامی ایرانی هست که باور داشت خداوند انسان رو با خرد آفریده، یعنی انسان دارای خرد هست و برای زندگی و همینطور شناخت زندگی و شناخت او باید از خرد خودش بهره بگیره. به همین دلیل او اساساً به نبوت یا پیامبری باور نداشت و محمد و دین اسلام رو دروغ میدونست و همچنین دینهای دیگر رو، و میگفت که باید از خرد بهره جست. با ترکیب این اندیشه ها این شعر سروده شده، و اینکه خرد به تنهایی بسنده نیست و ما باید اون رو با مهر آمیخته کنیم، برای اینکه به گفته شادروان ابراهیم پورداوود، خرد خبیث میتونه آزارها و زیانهای بسیاری به جهان و به مردم برسونه. ما اون رو در مواردی دیده ایم، در موردی که آلمان نازی میلیون ها انسان رو به کشتن داد و شکی نبود که از خرد برخوردارند، ولی از اون مهری که باید داشته باشند بهره نداشتند. و همینطور مهر به تنهایی بسنده نیست، زیرا فرض کنید که مادری یا پدری فرزندشون رو دوست دارند، بیمار میشه، ولی به جای اینکه بهره بگیرند از دانش پزشکی، او رو به نزد کسانی میبرند که مثلا روغن بنفشه یا چیزهای مانند اون رو توصیه میکنند و در نتیجه ممکنه که به از دست رفتن فرزند عزیز اونها بیانجامه. به هر حال امیدوارم که از این شعر خوشتون بیاد. به نام خداوند مهر و خرد، که گیتی ز مهر و خرد برخورد. جهان زنده ماند به مهر و خرد، تن آدمی زاد و هم دام و دد. زمینی که ما را چنین پرورد، تبه می شود گر نباشد خرد. چون مرد خرد مند بی مهر شد، خرد بهر او چون یکی زهر شد. خرد مند مردان بی مهر دوست، تبهگون کنند آنچه خوب و نکوست. که بی مهر راه خرد پرخطاست، چون مهر جدا از خرد نابجاست. بسا مهربانان دور از خرد، که ره را سوی نامرادی برد. چون مهر و خرد در هم آمیختند، از آن گوهر زندگی بیختند. خردمند دانای دانش پژوه، ز دشواری کار ناید ستوه. جهان همچو سیلاب و همچو کوه، نکاهد از او هیچ فر و شکوه. سخندان پرورده پیر کهن، درخشد چو خورشید در انجمن. بسنجد سخنها ز راه خرد، گزیند هر آن چیز نیکو بود. که آرامشش رامش جان بود، دل دشمن از وی هراسان بود. بیندیشد از گردش روزگار، به یاد آورد مهر پروردگار. خلل ناپذیر است بنیاد مهر، که جز او نماند به گردان سپهر. به زر بر نوشتند بر لاجورد، که مهر از خرد گوی پیشی برد. سر از راه مهراوران بر مپیچ، که بی مهر گیتی نیرزد به هیچ. خرد را به گیتی پرستنده ایم، چو شاه خرد را همه بنده ایم. چه خوش گفت فردوسی پاکزاد، که رحمت بران تربت پاک باد. رهاند خرد مرد را از بلا، مبادا کسی در بلا مبتلا. خرد را به گیتی ستایش کنیم، به آیینه مهر رامش کنیم. چه خوش گفت رازی حکیم گزین، بیفکن تو دین و خرد را گزین. همه از خرد بهره ای بردند، شگفتم که از آن ریشه ببریدند.
سپردن دلها به افسانه ها که ویرانه کرده همه خانه ها. محمد دروغ است و اسلام اوی، خرد برگزین و ره خیش جوی. نبوت دروغ است و حق در من است، خرد را بیفروز نور تن است. هر آن کو خرد را پذیرنده است، بداند که این خانه میرنده است. کدیور ندانم که ماند به جای، و یا همچو خانه بیفتد زپای. چون این پرده ها پیش روی من است، از آن هرچه گویم گمان و زن است. یقین نیست در پیش روی بشر، که او را نباشد از آن سو خبر. ندانم که باشد رهی دیگرم، و یا چون گذشتم همی بگذرم. به مهر و خرد راه هستی بجوی، که از آن بحری آبی به هر سوی و کوی. دل خیشتن همچو آینه کن، غبارش زدا سینه بیکینه کن. به مهرآوران دست و پیمان بده، به دلهای خسته دمی جان بده.